شاه جنگل‌های آسیا، بزرگترین مار زهرآگین دنیا و یکی از خطرناکترین مارهای دنیا. این مار که در جنگل‌های آسیا زندگی میکنه ماری نیست جز شاه کبرا یا کینگ کبرا، بزرگترین، پرخاشگرترین و مهاجمترین مار زهرآگین دنیا که امروز در این ویدیو و در این مستند میخوایم اونو به شما معرفی کنیم. که هیچ ترس و واهمه ای از مهاجم نداره و بزرگترین جیره غذاییشو مارهای دیگه تشکیل میده، شاه کبرا. بلندترین مار زهرآگین آسیا، شاه کبرا، که تمامی کسایی که علاقه به خزندگان و جانور زهری دارن اون رو میشناسن. بزرگترین ماری که حتی پستانداران با دیدنش وحشت میکنن و با ایجاد سر و صدا ازش فاصله میگیرن و سریعا از دستش فرار میکنن. شاه کبرا ماریه که بسیار بی صدا و آرومه و مثل شبح در جنگل ها پرسه میزنه، اما یک قطره از زهر اون میتونه 10 تا فیل رو به راحتی از پا در بیاره. بنابراین انقدر طول بزرگی داره و انقدر ترسناک و وحشت انگیزه که حتی پستانداران بزرگ وقتی میدنش فرار میکنن، ازش فاصله میگیرن. سلام و درود دوستان، من آینه نیکخان هستم از چنل نیک وایپرز. در این چنل قصد داریم شما رو با موجودات زهرآگین دنیا بیشتر آشنا کنیم و تمامی ویدیوهایی که برای شما به اشتراک گذاشته میشه مستندهایی از حیات وحش و به خصوص حیات وحش ایران برای آشنایی و جهت آگاهی بیشتر با خزندگان و جانوران زهرآگین به خصوص برای ایران عزیزمون هستش. در این مستند و در این ویدیو قصد داریم شما رو با یکی از خطرناکترین، معروفترین و جسورترین مار زهرآگین دنیا آشنا کنیم. بزرگترین مار زهرآگین دنیا که تا 6 متر رشد میکنه و در جنگل‌های استوایی در آسیا در کنار آبگیرها، برکه‌ها و رودخانه‌ها زندگی میکنه و یکی از خطرناکترین مارهای دنیا هستش که همه افراد اون رو میشناسن. شاه کبرای آسیایی که یک قطره از زهرش میتونه 10 انسان رو به راحتی از پا در بیاره و حتی به این معروف هستش که زهر اون میتونه 10 فیل رو هم از پا بیاندازه. ماری بزرگ جثه که تا 6 متر طول اون رشد میکنه و قطر بزرگی داره و وقتی بلند میشه و مانند کبراهای دیگه میسته تا گردن پهن کنه، تقریبا تا نصف طول بدنش میتونه از روی زمین بلند بشه و جثه بزرگ و قیافه وحشتناکی رو ایجاد کنه از خودش. و وقتی فردی یا مهاجمی باهاش روبرو میشه وحشت بسیار زیادی بهش دست میده و نمیتونه اتفاقی که قراره بیفته رو پیش بینی کنه و اون رو رقم بزنه. وقتی شما با یک شاه کبرا در جنگل روبرو میشید احتمال این که مورد ازش قرار بگیرین خیلی بالاست، چون این مار به شدت پرخاشگر و مهاجمه و به صورت فرد حمله ور میشه. شاه کبراها همیشه در مکانهای مرطوب در نزدیکی برکه‌ها و رودخونه‌ها پنهان میشن و در اونجا استتار میکنن و به استراحت میپردازن، چون که شکارشون دقیقاً در نزدیکی همون آبها ظاهر میشه. عمده جیره غذایی شاه کبراها رو مارهای دیگه تشکیل میدن، چه مارهای زهرآگین و چه مارهای غیر زهری. و اگر شاه کبرا با ماری روبرو بشه که بتونه تشخیص بده که اون مار ازش کوچیک‌تره و میتونه اون رو ببلعه، قطعاً این رو باور داشته باشید که اون مار رو شکار میکنه و ازش کبرا داره اون رو برانداز میکنه و به طول اون نگاه میکنه نزدیک تا متوجه بشه میتونه ببلعتش یا نه. در این لحظه رت اسنیک گردن خودشو پهن میکنه و تظاهر میکنه به خطرناک بودن و تقلید از مار کبرا و بزرگ نمایی میکنه، خودشو بزرگتر نشون میده تا از دست شاه کبرا بتونه فرار کنه. با فیس های شدید و تهدیدهایی که میکنه سعی در این داره که بزرگ تصویر میبینید شاه کبرا مار موشخوار رو مورد گزش قرار میده و اون رو محکم با دهانش نگه میداره، زهر رو به بدنش تزریق میکنه و طولی نمیکشه، بعد از چند ثانیه، حداقل خیلی بخواد طول بکشه 1 دقیقه، مار فلج میشه و از پا میفته. اینجا رو مشاهده میکنید که رد اسنیک سعی میکنه با باز گرفتن کبرا از دست اون رهایی پیدا کنه. تومای خودشون به صورت درسته میبلعن و
همونطور که مشاهده میکنید مارهایی که مارخور هستن چون طول بدن بلندی هم دارن، چه زهرگین باشن چه غیر زهرگین، که نمونه‌هایی از اونها در ایران هم وجود داره، مانند یله مار که نیمه زهرگین هست، یا مار آتشی، پلنگی، سیاه سوجه که مارهای بزاق زهری و غیر زهری هستند و به راحتی از مارهای دیگه و حتی مارهای زهرگین تغذیه میکنن. در اینجا شاه کبرا تومه خودش رو به صورت درسته میبلعه و انقدر این پروسه طول میکشه، حتی ممکنه گاهن تا 3 ساعت طول بکشه این پروسه تا یک مار به صورت کامل بلعیده بشه. بعد از بلعیدن اون مار به ادامه استراحت خودش میپردازه و به حفره‌های خودش میره تا بتونه اون تومه رو هضم کنه. که قبلا بهتون گفتم شاه کبرا یک مار بسیار تهاجمیه و به سرعت به سمت فرد مهاجم یا تومه ها و گونه های دیگه حمله ور میشه و دهانش رو باز میکنه. این کار یک هشداره و اگر به اون هشدار توجه نکنید شما رو مورد گزش قرار میده. در فصل تولید مثل و جفتگیری مارها بسیار پرخاشگرتر میشن، چرا که ماده ها از خودشون یک بویی رو ترشح میکنن و اون بو باعث یه جورایی به اصطلاح دیوونه شدن مارها میشه و مارها تمام توجهشون سمت اون بو جلب میشه و به سمت ماده میرن. در این حین همونطور که در تصویر مشاهده میکنید اگر دو مار نر به همدیگه برخورد کنن با همدیگه میجنگن. همونطور که در تصویر میبینید این حرکت جنگیدن دو مار نر هستش. گاهن بعضی افراد در روستاها یا کوهنوردها در طبیعت این صحنه رو در مناطق بکر دیدن و ازش فیلم برداری کردن. در طبیعت ایران دو مار نر که با همدیگه کشتی میگیرن، با هم میجنگن، با گردنهاشون به همدیگه ضربه میزنن و وقتی یک مار نر دست از پا بکشه و تسلیم بشه، نر دیگری به سراغ ماده‌ای که در اون منطقه است و اون بو رو ترشح کرده میره تا بتونه عملیات جفتگیری و تولید مثل خودش رو ادامه بده. همونطور که مشاهده میکنید نر مغلوب صحنه رو ترک میکنه و به زندگی بعدی خودش میپردازه و دیگه فرصت جفتگیری نداره. در اینجا نری که برنده شده در مبارزه به سراغ ماده میاد و با بو کردن محیط اطراف ماده رو پیدا میکنه. وقتی که جنس ماده رو پیدا کرد سعی در آماده سازی اون میکنه و وقتی که متوجه بشه ماده آماده هست برای فرایند جفتگیری و تولید مثل، همونطور که در ادامه تصویری قرار مشاهده کنید سعی در آماده سازی ماده میکنه تا فرایند تولید مثل و جفتگیری شکل بگیره. تصویر کاملا قابل مشاهده است. مار نر به آرومی اول نزدیک ماده میشه چون این ترسو داره که از سمت ماده مورد شکار قرار بگیره. خیلی موقع میشه مارهایی که مارخور هستند در زمان تولید مثل و جفتگیری ممکنه تمایل به جفتگیری نداشته باشن و مار نر رو شکار کنن و ازش تغذیه کنن. بنابراین مار نر به آرومی به ماده نزدیک میشه و با زبون زدن به بدن مار ماده بوها رو دنبال میکنه و متوجه میشه که مار ماده آماده تولید مثل و جفتگیری هست. همونطور که تصویر مشاهده کردید مار ماده یک حمله به مار نر کرد تا متوجه خطرناک بودن این موضوع بشه و به مار نر میفهمونه که به راحتی آماده به جفتگیری نمیشه. در اینجا مار نر با پوزش به مار ماده چندین بار ضربه میزنه و با این کار باعث میشه مار رو تحریک کنه و اون رو آماده کنه برای فرآیند تولید مثل و جفتگیری. این فرایند ساعتها طول میکشه، حتی تا 3 ساعت هم دیده شده که این فرایند طول کشیده و مار نر همونطور که در تصویر میبینید بارها و بارها به بدن مار ماده ضربه میزنه تا مار ماده به صورت صاف و یک دست در بیاد تا بتونه فرآیند جفتگیری و تولید مثل رو آغاز کنه. بارها و بارها و بارها این اتفاق میفته و با ضربه زدن و مالیدن بدنش به بدن مار ماده اون رو تحریک میکنه و آمادش میکنه برای فرآیند تولید مثل. از اینکه مار ماده آماده فرآیند تولید مثل شد و کاملا بی حرکت در اومد، فرآیند تولید مثل و جفتگیری انجام میشه توسط مار نر. همونطور که تصویر مشاهده میکنید هر دو دم و مقعد مارها به هم قفل میشه و فرآیند تولید مثل انجام میشه. بعد از فرآیند تولید مثل
حالا وقتش مار ماده بعد از گذشت 2 ماه فرآیند تخم گذاری رو انجام بده. دوران بارداری مارهای تخم گذار بین 2 تا 3 ماه طول میکشه و بعد از گذشت 2 تا 3 ماه فرآیند تخم گذاری انجام میشه و بعد از تخم گذاری بین 1 تا 2 ماه بسته به گونه و شرایط محیط طول میکشه تا تخم‌ها هچ بشن و از تخم بیرون بیان. همونطور که مشاهده میکنید مار ماده تمامی تخم‌های خود رو در اون حفره و مکان امنی که انتخاب کرده برای استراحت و مخفی گذاشتن تخم‌ها انتخاب میکنه و تخم گذاری میکنه. و چیزی که قابل توجهه، شاه کبرا تنها مار زهرگینیه که از تخم‌ها و نوزادانش محافظت میکنه. تخم‌ها رو به داخل اون حفره میبره و زیر برگ‌ها داخل اون جایی که خودش مخفی شده تخم‌ها رو گذاشته اونها رو مخفی میکنه و روی تخم‌ها میخوابه و از اونها محافظت میکنه. اکثر مارهای تخم‌گذار این کار رو انجام نمیدن و پس از فرآیند تخم‌گذاری اونها رو رها میکنن و به زندگیشون پردازن. حتی شاه کبرا هم با وجود این همه خطرناکی و قدرتی که داره شکارچیان خودشو داره. خدنگ مارخور یا مانگوسید، همون حیوان پستانداری که در تصویر مشاهده میکنید، قاتل تمامی مارها هستش، به خصوص مارهای زهرآگین. چرا؟ چون بدنش به زهر مارها مسئولیت داره و زهر مارها به روش هیچ تأثیری نمیذاره. خیلی از جوندگان و پستانداران هستند که زهر برخی از مارها و عقربها روی بدنشون مسئولیت داره و اتفاقی براشون نمیفته. مانگوسید یا خدنگ مارخور که در ایران هم وجود داره و تصاویری از شکار کردن مارها ازش ثبت شده، به علت اینکه شاه کبرا جثه بزرگی داره به راحتی نمیتونه پس اون بر بیاد و سعی در این داره که والد اون لونه امنش بشه و از تخم‌ها و نوزادانش تغذیه کنه که شاه کبرا با تهدیدها و فیس فیس کردنهاش و پهن کردن گردنش سعی داره که اون رو بترسونه و فراریش بده. در اینجا شاه کبرا موفق شد هم جون خودش هم نوزادان خودش رو حفظ کنه و از شر مانگوسید یا خدنگ مارخور رهایی پیدا کنه. تخم تمامی مارها بافتی نرم و چرمی شکل داره و بعد از گذشت مدت‌ها 2 تا 3 ماه یا حتی 1 ماه بسته به گونه که بهتون گفتم و شرایط محیطی، کم کم تخم‌ها چروک پیدا میکنه داخلشون و از حالت سفتی که دارن نرم میشن. اینجاست که تخم‌ها آماده هچ شدنن و نوزادان با حرکت به داخل تخم‌ها سعی میکنن از تخم بیرون میاد. در این بازه زمانی مادر لونه رو ترک میکنه و نوزادان رو رها میکنه. دیگه محافظتی روی تخم و نوزادان نداره. مارها از نوزادان خودشون به هیچ عنوان مراقبت نمیکنن. در همون بدر تولد مارهای زهرآگین قابلیت گزش دارن و همینطور تازه نوزادان و بچه مارها خطرناکتر از مارهای بالغ هستن چون عضلاتشون کامل شکل نگرفته و تمامی زهر داخل غده زهریشون رو خارج میکنن و همین باعث میشه زهر زیادی وارد بدن مهاجم و یا افراد بشه. دوستان، نوزادان مارهای کبرا در بعد تولد دارای طرح و رنگ دیگری هستند و با بزرگ شدن و به بلوغ رسیدنشون کم کم به مرور زمان طرح و رنگشون تغییر پیدا میکنه. وقتی نوزاد هستن راههای سفید پررنگی دارن و خطوط مشکیشون کمتره و عمده بدنشون مخصوصا زیر شکم سفید رنگه. هر چقدر که رشد میکنن تفاوت‌های رنگی پیدا میکنن و طرح و رنگشون تغییر پیدا میکنه. حتی کبراهای کاسپیان ایران هم به همین شکله. ممکنه نوزادانشون کاملا سفید باشه و کم کم به مرور زمان خط و خالهای مشکی رو اونها ظاهر میشه. تمامی نوزادها هر کدوم مسیر زندگی خودشونو دارن و از همدیگر جدا میشن و در جنگل ها و اطراف شاخ و برگ ها پراکنده میشن. معمولا تا چند روز اول در نزدیکی همان مکانی که متولد شدن حضور دارن و رفته رفته از اون مکان فاصله میگیرن. همونطور که تصویر مشاهده میکنید از همون بعد تولد بسیار پرخاشگر و مهاجمن و با همدیگه مبارزه میکنن و سعی در نیش زدن همدیگه دارن. هر مار مسیر زندگی خودشو در پیش میگیره و در جنگل به مخفی شدن میپردازه. مثل مولدهای خودشون در کنار
آبها و آبشخورها و رودها و برکه ها. شاه کبراها شکارچیان خودشونو دارن، مخصوصا نوزادان مارها، چه زهری باشن چه غیر زهری. همونطور که مشاهده میکنید این خدنگ مارخور وقتی متوجه میشه مار مادر از لونه خارج شده، به سراغ بقیه تخمایی که هچ نشده میاد تا نوزادان شاه کبرا رو ازشون تغذیه کنه. ببینید یک تخمی که هنوز هچ نشده بود رو از لونه بیرون آورد و اون رو شکافت و نوزادش رو شکار کرد و داره ازش تغذیه میکنه. به شدت عاشق مارها هستن و غذای مورد علاقه شون مارهاست، این خدنگ های مارخور یا مانگوستید ها. ببینید به راحتی از یک مار تغذیه کرد. خیلی براشون غذای لذیذیه و اون رو دوست دارن. تمامی نوزادان مارها بعد از اولین پوست اندازیشون تازه به شکار و تغذیه میپردازن و هلوهوش حدود یک هفته بعد از تولد بدنشون به پوست میره و آماده میشن برای پوست اندازی. وقتی اولین پوست اندازی خودشون رو انجام دادن بعد از تولد که حدود یک هفته تا 2 هفته بهتون گفتم طول میکشه، تازه آماده میشن برای شکار و غذا خوردن. تا قبل اون اشتهایی ندارن و از شکار پرهیز میکنن، هیچ غذای استفاده نمیکنن. بعد از اینکه پوست اندازی انجام دادن رفته رفته آماده میشن برای شکار کردن. چیزی که قابل توجه در نوزادان مارهای کبرا، مخصوصا شاه کبراها، از همون بعد تولد علاقه بسیار خاصی به خوردن مارهای دیگه دارن. همونطور که تصویر دارید مشاهده میکنین به دنبال بچه مارها و مارهای کوچکتر میگردن و از همون ابتدای تولد اونها رو شکار میکنن و ازشون تغذیه میکنن. همونطور که تصویر میبینید یک مار کوتوله داره در کنار مناطق مرطوب رودخونه حرکت میکنه و شاه کبرا، نوزاد شاه کبرا، توجهش رو به اون جلب میشه، به دنبالش میره، با زبون 2 شاخش محیط اطراف رو میسنجه، بوها رو دنبال میکنه و به طعمه میرسه و اون رو پیدا میکنه. با زهر قدرتمند و قوی که از همون ابتدای نوزادی داره اون رو از پا در میاره و فلجش میکنه تا بتونه ازش تغذیه کنه. خب دوستان عزیز، سعی کردیم شما رو با این تصاویر جذاب و مستندی که بود همراه کنیم و اطلاعاتمون رو در مورد شاه کبرا برای شما علاقه‌مندان در اختیار بذاریم. شاه کبرایی که از همون بعد تولد قاتل مارهای دیگه و شبح جنگل‌های شرق آسیا مانند کشور مالزی هستش و رعب و وحشت زیادی رو ایجاد میکنه در بین عموم اون منطقه و افراد محلی و بومی که در اون مناطق جنگلی زندگی میکنن. شاه کبرایی که با اون اباحتش شما رو مورد توجه قرار میده و همینطور بهتون گفتم که با همون اباحت بسیار بالا خودش شکارچیان خودش مانند خدنگ مارخور داره. شاه مار آسیا و شاه جنگل های شرقی آسیا. خیلی ممنونم که ما رو حمایت میکنید و ویدیوهامون رو تا انتها مشاهده میکنید. با حمایت های شما میتونیم تصاویر زیباتر و مفیدتر و اطلاعات بهتری رو در اختیارتون قرار بدیم.